و ما شما شنید دوستی عزیزم التماس یک بار 65 درونده یک کتیر کنید میدانم که شما خاکسار هستید خاک راه هستید من همین دوام 20 روز بود من چند یاد بود روزای مولود به اشتراک کردم 100 سالگی مهربان نظرف 100 سالگی عبادت رحیمова 90 سالگی قطب کرام 90 سالگی اسحاقی مقصد این گپی من چی گفتم در این دنیا اگر چیزی نبودی به آن دنیا کرایی رفتنت نیست بسیاری یادی ناز کردن خدمت کردن که نامی نیکشان ماند تمامی هنرمی علمی شاعر عالم همه اول راه خدا میگن از مرد ماند آبگیل از نامرد ماند درد دل راه سازا تمام دنیا راه میسازن پس صاحبکارا بیزنسمنا میرن فرهنگ هم ملت میبرن بعد صنعتکارا میرن و ورزشکارا میرن عالما میرن راهساز میگن که این راه خدا برای همین راهسازا با سری تعظیم شما با سروری دوری بچه برادر عزیزم تلفن کردن دعوت کردن همین خیلی آدم سخنش گردانده میشن برای همین 65 من گفتم هر یک جوان با 40 هنر کم است میگن که 65 هنر دارن ای برادران عزیز این سن سال و این خیلی چیزی که من دیدم اینه یک سن 65 سال باید کردم ممکن نیست باور که دار گم زدن آسان همه چیز اشته مثلا برامون صحنه گم زدن ضربش دیگه زیاد گم میشد نمیفارد این چیزا یک فرزانه ملت رسی کلامبر رفته این که آبرو اعتبار دکتری فنهای تکنیکی بسیار دشوار است بسیار کم است اکادمیک پروفسور راهبری تمامی 15 ریسپوبلیک راهش افتخار نمی ما در زندگی باید یکدیگر تعریف کنیم بعد از سر ما مولوی من گپا تکرار بشد هر روز نو گفته نمیتونید یکی مولوی گفتیان که در هم مثنوی ما مردمی مرد عزیز و زنده خوار مولوی حفیظی تشکر این شعر ببینید این تاریخ دانسته ببینید من شعر نوشتم من هست من موزه میمونم رحمت دوستان عزیز شمیدید گپ بسیار است من هم شما دوست میدارم همین جوره یک برادر من اینجا بزرگاشتیم اولی بچگیش همه ما از کی همراه شما باید دستی دعا داده یگان چیز شده باشید برای کی برای هم ملت کما ملتی که 1000 سال کشتن باز همین آهنگ و سخن نگاه داشت حالی هم نمیخواهم لیکن خدا خواهد این ملت خدا دوست بدارد نگاه داشتم میگیرد من همین ارتقاده همین هم از یک کوهستان یک دیه هم این خیلی دلی بزرگ هر یک مخوری هر یک کی نباشد این خیلی گپ یافته و گپی ناز گفتم این به هنری هر کس نیست برادر جان شما با این انسان ها صفت ها زیاد شود برای این ملت ما شما شنیدم من گپم بسیار وقتاتای نمیگیرم همین من کتاب بیارم گفتم کتاب بسیاری بیدم که اینکه صاحب کتاب که هستن خیلیت کتاب داوردیم کتاب پر همه جا یک دیسک برامدگی این همین ترکیه به برامدگی 14 سری 7 دیسک وقتهای خارجیشون وقتشون شاید گوش میکنن همین نه برادر از 3-4 نفر من بگویم دوستان عزیز اسکندر همون رکیتی که اسکندر های وای من انا همون اسکندر یک پلشه یک تاجیکی بخاراگی دارگی بوری بچه بگیش
یک تاجیکی که تمامی 15 جمهوری به نام برآورده است ولی این به خرج کوگم باید تاجیک نی یکی در تمانا یتیم درویش برادری عزیزی من شاهد هستم امریکا بمی انگلیه بمی روسیه به کجا برامده یا اون کس باید گوید که فرزندی روسیه یا که اسرائیل هم تو برامده میکروفون میگیرن که من تاجیک هستم فرزندی تاجیکستان من همین رحیم غرمی میگم من اینقدر حال نمیدونم نگه همین رحیم غرمی نگوییم رحیمی تاجیک بوری بچه ایش تاجیک نبینیم راه های منفرش کرده است 50 کس به خانه داده است من نفهمدیم افسانه این خیلی ابرمردای خیلی احترام نکنیم من تو استانبول به نزدیک آمدم یک تاجیک نباشد ترکیه کوختش کتی تمام دنیای گرفته است خوراکاش به مزه ده چایخانه تاجیکا گفته 3 درجه آباد کردن جا نیست من همین خیلی یا که میگه لازویر تایری سینای زمان ما آبی در این خانه خیره نظر ما نمیگرد ده شاعر نویسنده گیاه های تیار میکنند همه کاره برای همین من امروز همین هر یک شمای دیده همین خیلی خرسان شدم یاد کرده گردیم من این کسلی بسیار ابرمردای گرفته برفت گلچین کرده برفت یک دیگر را ندیده بدیم خدا بشر راه سازا را تا دراز باشد من 2-3 ربایی خوانده میدیم چرا همین ربایت های هر جا میخوانم من هم برادری عزیزم بسیار راه گشتیم سمالیا پاییز راه 15 جمهوری کنسرت کابل دهلی کراچی تهران 15 جمهوری تمام استادیون های بخارای سمرقند ترمز سرخندریا هدفش این کسان هدف شما هم هدف هم حفیظی هم هدف من همین تاجیکی زبان آهنگ لباس تاجیکی اسباب تاجیکی کتاب تاجیکی تمام دنیا رو برده نشان دادن که ما هستیم ملت ما هست و هدف ما همه که دیگه ملت ها رو فهمانیم سرودی همون تیار کرده حتی میخونیم سرودای تاجیکی با میفهمیم مقصدی حریفی همین این کرای عمر دراز هم نمیدانیم همین عمری که داده است همین توانم یکدیگر همین توانم یکدیگر گپی نازمیم کتاب های مقدس و همین گفته همین سبا همین خدا علیم همین آدمای چی بیام کمتر بعد گپا با خدا انصاف دیم من 2-3 ربایی میخونم چرا همین ربایت های من دایم تکرار میکنم ازبکستان بدید برادران ازبک تو کی من ازبک بگو من هم کفتش زدم قرقیزا هم حاضر همین قزاق‌ها هم همین طور ما همین تاجیکا بیچاره خجالت شرم همین نصیحت کردیم که من خوجندی من کولابی من غرمی من تامری یک بار سخت زدم من تاجیکوییم هیچ جا متاسفم تامیری تو و یارشتانی یارشتانی کولابی تو و یا وخشانی از سوخت توی یا زرفشانی جانم هستی که تاجیکستانی ای حلقه پیوندی زمان ها تاجیک ای شهره‌وری همه جهان ها تاجی با دینی خدا شناسیت خود بشناس ای زنده شده زی کشته جان ها تاجیک توی نبودم ملتی من توی سمتی سجودم ملتی من سرودی عمری من پایان پذیرد تو میخوانی سرودم ملتی من 800 سال پیش محمود پهلوان خوارزم بود از زبان خوارزمی سعودی بختری اینا برادر زیارت کردم در اورگنج خیوه
همون حکاکی شده که دیوالا با یا درو بود شما خانه بیتیم ای خواجه چرا در این جهان بی خبری روزان شبان در طلبی سیم زری سرمایه تو در این جهان یک کفن است آن هم به گمان است بری یا نبری پدر و مادرها و رحمت که ما فرزندای تربیه کردیم پدران ای پدران پشت پناهی پیسران پیسران دستی عصایی پدران پدران چشمی یقینی پیسران پیسران چشمی وفایی پدران برادری عزیزم بوری بچه بودگیتان به شکر خدا خواهد 70 80 100 سالگیتان به یگان کس کم نشده باز تبریک میکنیم